ازاده باید نام شما میانان زرجمندم. سلام بر ایران، زادگاه بهترین و بدترین فرزندان خدا، بدترین و زشترین فرزندان خدا. من های رضا کیهان عزیز برنامه ایجاد میکنه عزیز، سپاس گذارم. خب تو این ایس و بیس گزارش ها خبرهایی که از ایالات متحده آمریکا به این سو آن سو کمانی میکنه، تو این وسط دیدم برخی به عنوان خبرنگار که قبلا من با خبرگزاری فرانسه کار میکردن، مدتی هم در افغانستان بودن، به عنوان خبرنگار مستقل در همین تظاهرات آمریکا شرکت داشتن، تو این تلویزیون و اون تلویزیون بارها و بارها دعوت شدن، ویدیو کلیپ گذاشتن از ظلم و ستم پلیس آمریکا، گزارش هایی دادن، بعد گفتن که پلیس آمریکا به سوی اونها گاز اشکاور پرتاب کرده، دست های آمده بود و چشم اونها رو شستشو میداد. نگو تو این دست ها انگشتر عقیق دوتا داوود متوجه میشد که واقعا در قلم روی تبلیغ ها ببینید جمهوری اسلامی تا اونجا پیش رفت، تا اونجا پیش رفت که حتی چیزهای درشت برخی از روزنامه ها در خود جمهوری اسلامی، از روزنامه جوان که خیلی به سپاه پاسداران هم نزدیکه، ابراز امیدواری کرد که هر چیز زودتر کاخ سفید توسط تظاهر کنندگان فتح بشه و اینا آمده بودن که شاهد فتح کاخ سفید باشن و تا اونجایی که توانستن هم از طریق شبکه های اجتماعی هم از طریق دستگاه های سخن پراکنی به سود جمهوری اسلامی تطبیق کردن، حتی تظاهرات در ایالات متحده آمریکا را با تظاهرات آبان ماه در ایران مقایسه کردن. روش های پلیس آمریکا و روش های ماموران سرکوب در ایران رو در همتراز هم قلم داد کرد. یکی از همین خبرنگارا آقا حسین اسمش بود، در گفتگو با بی بی سی، یعنی شو گفتگو با یکی دیگه از رسانه ها، مدعی بود که روش و رویکرد پلیس ایالات متحده آمریکا دقیقا رویکرد ماموران جمهوری اسلامی در جریان تظاهرات آبان ماه بود. اینطور اینجا پیش رفت. من خودم شخصا شاهد باری از تظاهراتی بودم که در همین لس آنجلس برگزار شد و تظاهراتی که در میانه راه سانتا باربارا به لس آنجلس، شاید اون تظاهرات هم بودم و تظاهر کنندگان در نهایت ادب و احترام و حرمت به همه منشهای انسانی و به رسمیت شناختن حریم دیگران تظاهرات خودشون رو برگزار کردن و کوچکترین برخوردی وجود نداشت، درگیری هم نبود. پلیس هم در تمام این مدت، در تمام این روزها سعی کرد که حتی یک روش دفاعی نداشته باشه در برابر تظاهر کنندگان، بلکه سعی میکرد که دیوار بکشه، دیوار انسانی بعد از پایان موعد، یعنی مقررات من و مرور اعلام میشد، میگفتن به این مثلا از ساعت 4 دیگه نباید کسی در خیابون ها بود، یا ساعت 6 حکومت نظامی هم نبود، برخلاف ادعای برای دستگاه های سخن پراکنی که از حکومت نظامی در آمریکا سخن گفتن، در اینجا چیزی به نام حکومت نظامی نیست، مقررات منع رفت آمده. این هم مستمسکی در دست پلیس برای اینکه وقتی ساعت 6 بعد از ظهر میشه به تظاهر کنندگان اعلام بکنه که آقا وقت تمام شد و به خانه ها برگردید، و اونایی که میگن نه بر نمیگردیم و پلیس مجازه که اونها رو بازداشت بکنه، خودشون هم میان جلو دستشون رو دراز میکنن یا دراز میکشن روی زمین، از پشت دست هاشون رو میگذارن که پلیس دستبند بزنه. روش به این ترتیبه، و یعنی بارها شده خود ما بعد از اعلام مقررات من و برومور در خیابون بودیم، ساعت 8 بوده، 10 بوده، تا 4 ساعت بعدش کسی جلو شما رو نمیگیره، کسی به شما اعتراض نمیکنه که الان تو خیابون هستی. این مقررات برای برگزار کنندگان تظاهرات
که تظاهرات به شب نخوره و در تاریکی گروه های جنایی، گنگسترها، گروه های گنگ فرصت پیدا نکنن که از تظاهرات مردم به سود برنامه های خودشون استفاده بکنن، به مغازه ها بریسن، مغازه ها رو خارج بکنن و از این قبیل. مثلا شب گذشته بیشترین تمرکز شبکه های به اصطلاح شبکه های جنایی در سطح لس آنجلس داروخانه ها بود، یعنی مغازه های دیگر، فروشگاه های دیگر رو بل کرده بودن، به داروخانه حمله می بردن، شبانگاه در شیشه داروخانه رو میشکستن، وارد میشدن و غارت میکردن. چی میخواستن؟ قرص های ممنوع یا قرص های غیر مجاز که سریع میشه اون رو در بازار مواد مخدر آب کرد. یعنی با یک وسیله کوچک قرص های غیر مجاز میتونستن درآمد سرقت چندین دستگاه تلویزیون رو به دست بیارن، چون در غارت فروشگاه بیشترین وسائلی که به سرقت رفت مثلا الکترونیک بودن. به هر حال همینان هم در اینجا حکومت نظامی برگزار نشده و خیلی من در حیرتم هم رسانه هایی که ادعای بی‌طرفی میکنند، رسانه هایی که خودشون خیلی حرفه‌ای میدونند در انتخاب پاره اصطلاحات و واژگان، اگر پای دفاع از جمهوری اسلامی باشه واقعا گشاده دستن، واقعا گشاده دست. پس در آمریکا ما مقررات منع رفت آمد داریم، اما حکومت نظامی نداشتیم، مگر اینکه ارتش تصمیم بگیره وارد عمل بشه، لابد بخواد حکومت نظامی اعلام بکنه. ولی جای این دسته که این برنامه داره اجرا میشه، ما به چنین فازی نرسیدیم. امیدوارم که هرگز نرسیم، هرگز نیازی نباشه که ارتش وارد عمل بشه، چون ارتشی در اینجا تشکیل شده برای دفاع از مرزهای ایالات متحده آمریکا. و نکته دیگر، نگاه میکردم به رسانه های اروپا، از اون روش بیگر بودم پیش توی انتخاب کرده بود که راسیسم، نجات پرستی در دی این ای من بکرده و پلیس رو مثال آورد، در دی این ای پلیسه. در یک جای وقتی مقاله رو میخوندید، حتی مقاله پاری از روشنفکرانی که خیلی روشنفکران سرشناس اروپایی، کارشناسان سرشناس، دائما اشاره میکنن به موضوع نجات پرستی در آمریکا. من تصور نمیکنم در این زمینه آمریکا به پای اروپا برسه، به پای قاره خطی. من چندین نظرسنجی داشتم بر رادیو، همینطور در تلویزیون، سوالم از مردم این بوده، نظرسنجی ها هفته ها به درازا کشیده، صدها نفر در این نظرسنجی شرکت کردن. از هموطنان خودم پرسیدم آیا در ایالات متحده آمریکا از زمان مهاجرت تا به امروز که چیزی حدود اولین میله 40 سال پیش آمده در دوره انقلاب اسلامی، آیا احساس میکنید که در اینجا به شما اجحاف میشه؟ آیا احساس میکنید شما به عنوان ایرانی مورد تبعیض هستید؟ اکثریت مطلق، یعنی بالای 90% اکثریت قاطع، یعنی هرگز ما چنین احساسی در این مملکت نداشتیم، هرگز چنین احساسی نداشتیم. شما ایرانی ها رو با این که بر پایه گزارش گالوب، بنگاه نظرسنجی گالوب که بنگاه بسیار معتبری است، 36 کشور دنیا فعال هست و بارها نظرسنجی کرده از مردم ایالات متحده آمریکا که به نظر شما کدام سرزمین ها خصم آمریکا محسوب میشن؟ ما یکی از اضلاع مربع خصم و دشمنی با مردم آمریکا شناخته میشه. ایران در کنار روسیه، در کنار چین و کره شمالی. ما رو مردم آمریکا به عنوان مردم خصم این مملکت به حساب میارن. این هم شوخیه که تصور بکنیم اینا به هر حال بین ما و حکومت دیوار کشی کردن. نه، دولت کرده، دستگاه وزارت خارجه کرده، ولی سخت افکارمون میدنیم امریکن رو متقاعد کردن که حکومت جمهوری اسلامی از ما نیست، میگه خب از شما نیست، چرا برش نمیداریم؟
برای کسی که در دموکراسی زندگی کرده درک این موضوع خیلی خیلی سخته. میگن حکومتی رو نمیخواد، بلند شید قیام کنی، حکومت رو جارو بکنی. مگه میشه با یک حکومت استبدادی و سرکوبگر و دزد و خارت کرد 40 سال سر کرد؟ چون کت اینها نمیره، نمیپذیرد اینو از ما، حقم دارن. چون پیچیدگی های نظام های سیاسی خاورمیانه به ویژه ایران که یک نظام مذهبی هم هست رو نمیشناسن، حق دارن. ما نباید زیاد از اونها شاکی باشیم و درک کنیم آقا اینها یه عمر در سایه دموکراسی زندگی کردن با قواعد و میدونن اگر دولتی بخواد از مسیر حقیقت و امانت خروج کنه هستش میکنن، کنار میگذارن، حکومتی جایگزین میکنن، حکومتی که مورد اعتمادشون باشه، از ملت خودش سوء استفاده نکنه، منافع و مصالح ملی رو زیر پا نکسن. به هر حال اکثریت غریب به اتفاق هموطنان ما تاکید کردن که هرگز مورد تبعیض نبود در هیچ. شما یک قدم نگاه کنید به حضور ایرانی ها در مراکز خیلی مهم و حساس گاه استراتژیک. ایرانی ها میخواستن که در توییتر باشن، اونا راه ندادن. جایی که رئیس توییتر ایرانی است، آقای امید کردستانی است. میخواستن در گوگل باشن. نگاه بکنید به اعضای ایرانی گوگل، خیلی هم فعالن. میخواستن برن تسلا، شایستگیش رو داشتن، اما چون در این مملکت تبعیضه اجازه ورود به تسلا رو به اونها ندادن، اجازه ندادن با آقای ایلان ماسک هم کار بشن. نگاه کنید به شمار همکاران آقای ایلان ماسک در یکی از مهمترین مراکز تولید اتومبیل های برقی دنیا یعنی تسلا، یه تحول عظیم در صنعت خودروسازی دنیا ایجاد کرده. خواستن برن به جی پی ال، بهشون این فرصت رو ندادن. دست کم 55 ایرانی در نهاد و مؤسسه پروازهای غیر سرنشیندار فضایی ایالات متحده آمریکا الان عضویت دارن به عنوان دانشمند سرگرم کار، یکی از اونها تازه تهیه کننده بودجه جی پی ال بوده در کجا و ناسا، همین آقای دکتر فیروز نادری و شمار زیادی از اونها. چون من رفتم به جی پی ال وقتی وارد شدیم با یکی از دوستان عزیز، دعوت شده بودیم بریم اونجا و این مریخ نورد رو از نزدیک بگیر، مریخ نوردی که ناسا ساخته بود خیلی جالب بود و عملیات مانور و تمریناتش رو از نزدیک مشاهده کنیم. وقتی نشسته بودیم در لابی و منتظر بودیم که راهنما بیاد ما رو هدایت بکنه به درون جی پی ال در پاسادنا در دامنه کو، من دفتر تلفن داخلی جی پی ال رو برداشتم، دفتری بود، نگاه کردم، شماره کردم، 55 نام ایرانی رو در دفتر دیدم، دانشمندان ایرانی فضایی. اینا شایستگیش داشتن آمریکایی‌ها نپذیرفتن، گفتن شما ایرانی هستید، شما ایرانیانی هستید که طی 40 سال بیشترین شعار مرگ بر آمریکا رو دادید، طالب مرگ ما بودید، پرچم ما رو هر هفته آتیش زدید، بیشترین دشمنی رو با ما کردید، بیشترین قربانی رو از ما گرفتید در بیروت و در بسیاری از نقاط خاورمیانه از جمله در عراق. چنین چیزی گفتن، چنین ادعایی کردن. اون روزی که ما در ایران پرچمشون آتیش زدیم، اینا اومدن تو خیابونها پرچم شیرخورشید نشان ما رو آتیش زدن، علیه ما شعار دادن، آرزوی مرگ ما رو کردن متقابلن. خیلی بی‌انصافیست که آدم این مردم و این جامعه رو متهم به نژاد پرستی بکنه، متهم به تبعیض بکنه. معاونت وزارت دادگستری ایالات متحده آمریکا ایرانی است.
ایرانی ها به کاخ سفید راه دارند. ایرانی ها پست های مهمی رو در وزارت خارجه آمریکا احراز کردند. بسیاری از ایرانی ها هستند، کارشناسان ایرانی که در بخش های رمز FBI فعال هستند و بسیاری از سازمان های اطلاعاتی امنیتی این کشور و همینطور نهادهای هوا و فضای این مملکت. با اینکه ما ایرانی ها رو دشمنش، یکی از دشمنان اصلی خودشون در دنیا قلمداد میکنن، نه هرگز به روی ما آوردن، نه چنین موانعی باعث شد که در این وسط حق ما رو پامال بکنن. آیا ایرانی ها خواستن مطب بزنن بهشون ندادن؟ خواستن دفتر وکالت بزنن ندادن؟ به کلینیک های ایرانی نگاه بکنید، در سراسر آمریکا تا در دهات این مملکت که گفته میشه ردنک ها در اونجا هستن، در دهات این مملکت، دهات دور افتاده در کارولینا های شمالی، کارولینا های جنوبی، ایالت های مرکزی این مملکت که شمار زیادی ایرانی رو در خودش جا داده، خیلی مورد احترام هست. هرگز هم اون چیزی که در ایران گذشته به رخ اونها نکشوندن. کی مدیر اوبره؟ یکی از مهمترین و جنجالی ترین کمپانی های بین المللی چند ملیتی، آقای دارا خسروشاهی. و نگاه بکنید به تعداد زیادی از کارشناسان ما در بانک جهانی، در صندوق بین المللی پول، در بانک های ایالات متحده آمریکا، در مؤسسات خیلی مهم استراتژیک این کشور، در بکتل و در سیلیکون ولی، دیگه در تقریبا در شبکه های اجتماعی که هر کدام با بسیار امپراتوری هستن و جمعیت شما از امپراتوری است، الان ایرانی ها نقش مدیریت رو دارن، نقش فرماندهی رو دارن. اخیرا جنگی در گرفته بین آقای ترامپ و توییتر. خب در رأس توییتر کیه؟ خب ایرانیه. جامدان چیکار کرده بودن؟ پیام آقای توییت آقای ترامپ رو هک نکرده بودن، ولی حاشیه نگاری میخواستن بکنن، راست آزمایی کنن نظراتی که توسط رئیس جمهور آمریکا توییت میشه. آکس تا به حال متهم کرده آقای کردستانی بگه تو ایرانی هستی یا چون ایرانی هستی این اتفاق افتاده؟ هرگز. خیر خیر، من تردید ندارم در 20 سال آینده ما یک رئیس جمهور ایرانی در کاخ سفید خواهیم داشت، تردید نیست. این وزیری که نسل جوان در آمریکا تهی داره میکنه بدون مانه، مانعی به نام نجات پرستی یا مانعی به نام تبعیض داره که بخواب خدمت شما در اروپا هم زندگی کردن، الان از حضور ایرانی ها در پاری از کشورهای اروپایی بیش از 100 سال میگذره. بیش از دوره پس از جنگ دوم جهانی که شمار مهاجران زیاد شد، ایرانی ها تو یک جاهای پیش میرن اما متوقف میشن، پست‌های استراتژیک نصیب اونها نمیشه، پست‌های مهم و حساس، پست‌های کاربردی و پست‌های مهم راهبردی در اون مملکت بعد تو یک جایی پیش میرن اما متوقف میشه. و این تقریبا شبیه به قانون شده در کل اروپا. افتیار اینا رو به پای تبعیض نمیگذارن، پای تبعیض نمیگذارن، سیستم نظام اجتماعی است. به خارجی تو یک جای میدان میدن با اینکه تمام حقوقش رو محترم میدارن، ولی اینکه دائما آمریکایی‌ها رو متهم بکنیم به اینکه در دی ان ای اونها نجات پرستی خانه کرده به نظرم بی انصافیست. من به عنوان یک خارجی توی این مملکت
شهادت میدم. نه، من مطمئنم که بسیاری از خارجی ها در اینجا همین نظر ما رو دارن، کما اینکه اکثریت قریب به اتفاق ایرانی ها میخواد رقمشان بگم بالای 99%، بر پایه نظرسنجی دراز مدتی که من در رادیو همراه داشتم، یه نظرسنجی که شما صدای شرکت کننده در این نظرخواهی رو میشنوید، دیگه نمیتونی توی نظرسنجی دخل و تصرف بکنید، کما اینکه بسیاری از بنگاه های نظرسنجی این روزها بنابرای سلیقه سیاسی که دارن این کار انجام میدن. امیران عزیزم، این نکته هایی بود که حتما میخواستم با شما در میان بگذارم، باعث گمراهی نشه، چون بسیاری از اطلاعاتی که این روزها توسط پاره‌ای که خودشون رو خبرنگار ایرانی خلمداد میکنن در اینجا آمدن و معلوم نیست که چه مأموریت هایی دارن، تطبیقاتی علیه آمریکا میکنن، نظام سیاسی در آمریکا و پلیس ایالات متحده آمریکا که واقعا منصفانه نیست، واقعا منصفانه نیست. همین امروز و روزهای ما قبلش شمار زیادی از پلیس های آمریکا با تظاهر کنندگان که علیه خود پلیس به میدان آمده بودند همدردی کردند. در بسیاری از شهرها پلیس یا کلانتر یا رئیس شهربانی در صف نخست تظاهرات، و عجیبه که هر جا خود پلیس حضور داشت در صف نخست یا شهردارها بودن هیچ اتفاقی نیفتاد، کسی دستگیر نشد، کسی هم به جایی حمله نکرد، کسی هم به جایی حمله نکرد. تشکر میکنم از شما، اگر نظری داشته باشید در این زمینه میتونید حتما با ما در میان بگذارید با از طریق تلویزیون ایران همراه. رضا کیهان عزیز برنامه را هدایت کرد، نبقه معمول از صمیمانه سپاسگزارم.